آخرین نقطه ولایت بامیان است، در واقع بر روی یک قله بلند 4800 متری ارتفاع قرار دارد. یک نقطه سه‌گانه است بین ولایت بامیان در غرب، این طرف در شرق ولایت پروان که دره شیخ علی، منطقه ولسوالی شیخ علی است، و در شمال کلا مربوط میشه با ولایت بغلان، ولسوالی تاله و برفک. این کوه 4800 متری که ما در سال 2020 به سختی را صعود کردیم، یکی از نقاط بلند، یا در واقع بگیم که آخرین قله مهم کوه هندوکوش است. البته هندوکوش شرقی و کوههای دیگر میبینیم که بسیار مرتفع. بعد از این تقریبا هندوکوش ختم میشه، یعنی در شمال بامیان و نزدیک های بند امیر دیگر هندوکوش نداره. این کوه بنابراین از اهمیت خاصی برخوردار است. خب خط ما را اگر دنبال بکنیم، خط سرخ ما به طرف شمال وارد ولسوالی تاله و برفک میشه. طور که خدمت شما گفتم در غرب از این ما در منطقه مهم دره شکاری رو داریم در ولایت بامیان که میره. مهمترین جا در این دره شکاری جایی است به نام دوآب میخزرین که باز سرمرز تاله و برفک است. جای بسیار زیباست از نظر جغرافیایی و از نظر مورفولوژی. طبقات سیاه رنگ و سرخ رنگ و دره‌های عجیب و غریبی هست و یک جای بسیار بی‌نظیر است. اگر از این مسیر گذرتون خورد اینو ندیده، از اینجا نباید گذر بکنید. خدمت شما عرض کنم که بعد در امتداد همین دره تاریخی تاله و برفک که یه مسیر گذر اصلی در واقع شمال و جنوب هندوکش در واقع از اینجا بوده است، از مسیر همین تاله و برفک، از این در کنار آب بامیان و دره شکاری و کوتل شیور و کوتل حاجیگک. البته کوتل هندوکش هم داریم اینجا که از دره نیکپی پیش از این که ما به چیز برسیم، به قول معروف به دوشی برسیم، ما دره داریم، دره بزرگ داریم به نام دره نیکپی که به طرف هندوکش امتداد داره. اینجا دره نیکپی دره بسیار کلان و بزرگ و آبخیز است که قسمت بالایش در کوههای هندوکش قرار دارد و در واقع یک کوتل تاریخی هندوکش در قسمت بالای این دره هست. باز میاییم. بله، اینجا منطقه چهاردر است، منطقه خانه تاریخی جناب دکتر یعقوب یسنا اینجا قرار داره. مردم این دره هم اسماعیلیه هستن نظر مذهبی. و قسمت بالای این دره نیکپی در واقع که کوتل هندوکش قرار دارد با قسمت های پایین دره به اصطلاح غربند را دارد و از اون طرف هم البته خیلی نزدیک است به کوتل سالنگی که حالا جدیداً ساخته شده. قبل از این کوتل سالنگ ساخته شود، یک از راه‌های صعب العبور در واقع همین بوده است. خیلی از لشکرکشی‌ها بین شمال و جنوب افغانستان از همین کوتل هندوکش که در نیکپی میاد انجام شده و ما اینجا حوادث تاریخی خیلی زیاد داریم در دوره عبدالرحمن و قبلش که خیلی از لشکرها در واقع در همین کوتل تلف شدن. بسیار خوب. بعد از دره نیکپی، البته اون طرف دره‌ای که میاد دره رود بامیان یا رود سرخاب، دره کیان هم داره. دره کیان هم یک دره مشهور است که سید منصور نادری و اعوانش اونجا قرار داره. بعد میرسیم به منطقه دوشی، ولسوالی دوشی که دو آب بامیان و آب اندراب که از هندوکش میاد در اینجا با هم دیگه یک جا میشه. این منطقه جایی بود که دوست ما مرحوم علی اکبر سخی از اینجا بود و ما با او بارها در این کوه‌ها در کوه‌های دیگه هم با هم بودیم. خداوند رحمت کنه. سال گذشته در پاکستان
در کوی K2 از دنیا رفتن. مهمترین نقطه بعدی در مسیر ما در ولایت بغلان، مرکز ولایت بغلان در واقع پلخمری هست. شهر پلخمری در واقع اینجا قرار دارد. یک منطقه بسیار دره تنگ و کوچک است، ولی بسیار به طور متراکم ببینید که خانه سازی شده است و ساخت و ساز در اینجا جریان داره. همیشه در ولایت بغلان خاطر مرکز ولایت بودن که اینجا باشه پلخمری یا کم بالاتر شمالتر نام بغلان مرکزی دعوا و جنجال بود، ولی نمیدونم اکنون در دوره طالبان آیا همچنان پلخمری مرکز ولایت است یا که نه مرکز ولایت را و بغلان مرکزی که در اینجا هست برده است. به هر صورت بغلان یک ولایت خیلی جالب است همونطوری که میبینید و جایی است که شمال و جنوب کشور را به هم وصل میکند و همچنین شرق و غرب را. یک دلیل شاید این باشه همونطوری که میبینید خط شمال جنوبی و خط شرق غربی در اینجا در یک منطقه به نام آق‌کوتل قطع کرده است. همدیگر را اینجا قطع میکنه. اینجا جزء ولسوالی نهرین است و بعد از این ما در شمال ولسوالی برکر داریم و در شرقش ولسوالی اشکمش داریم و از اشکمش که بگذاریم دیگه وارد ولایت تخار یا در واقع مرکز ولایت تخار میشیم. شهر طالقان در مرکز تخار یکی از جاهای بسیار زیباست. ما در سال 2020 این تخار رو دیدیم. تخار یک شهر است که با پلان با نقشه ساخته شده است و یکی از ویژگی‌های دیگه‌اش این است که روده‌های زیادی از هندوکش مخصوصا رودی که از طرف فرخار و برسج میاد و قسمت‌های مختلف این شهر را در واقع در بر می‌گیرد. از هر جایش شهر که عبور بکنیم این نهرهای آب جاری هست و همونطور که می‌دونید طرح و پلان و نقشه خیلی جالبی دارد و اتفاقا بسیار سرسبز است. اطرافش و خود شهر بسیار سرسبز است. یکی از زیباترین شهرها و نقاط افغانستان است که ما دیدیم. نظر فرهنگی هم در واقع تخار جز آسیای میانه حساب میشه. جایی است که مخلوطی است از ترک و تاجیک در اینجا و اخیراً ترک و تاجیک و پشتون قرار دارد. این منطقه است که پول خیلی کلان است. بله دقیقا اینجا رو ما عبور کردیم و نظر چیز البته این تخاری که ما میگیم در اصل چیزی بوده است به نام تخاریان یک تمدن و یک زبانی بوده است که خیلی ها معتقدند که زبان فارسی در واقع منشأش برمیگرده با او زبان تخاری که البته او زبان تخاری تقریبا از بین رفته است. در این منطقه بدخشان و در واقع سنکیان چین منشأ گرفته و منشأ همطور که میدونین یک زبان هندواروپایی است ولی در بین ترکان قرار داشته و تقریبا چیزی از او زبان بر جای نمانده جز بعضی از کتیبه ها و نشانه ها. بسیار خوب. از تخار که بگذاریم در این منطقه ما دریای کوکچه را قطع میکنیم که یک کمی دورتر از جزء ولسوالی چاه آب ولایت تخار است. دریای کوکچه که از فیض آباد میاد که دریاهای بزرگ پر آب افغانستان هست. در منطقه چاه آب هم به هر حال یک منطقه خیلی جالب است سرمرز تاجیکستان که ما منطقه آبخیز است و در واقع یک سری جزیره های اینجا تشکیل شده است. در این منطقه جزایر داریم ما از بس که منطقه آبخیز است. اینجا ما بسیار آبخیزی داریم و جالب است که در زمان جمهوریت طالبان یکی از این جزایر را صاحب شده بود و سالها از همونجا
مقاومت میکردن و زور دولت بهش نمیرسید. یکی از چیزهای دیگری در این تخار، در این منطقه نزدیک دریا، منطقه آی خانوم است که ما اینجا عکسش دوستانه پیدا نکردیم، که این آی خانوم باقی مانده آثار باستانی دوره به اصطلاح بله همین مناطق همون خرابه های شهر آی خانوم است. آی ترکیست به معنی ماه است، خانوم همونطور. این منطقه ولسوالی خواجه‌آقا است و این باقی مانده از دوران اسکندر مقدونی و در واقع از دوره سلوکیان که همون بازماندگان یونانی هاست در واقع یا مقدونی هاست، در این منطقه حکایت میکنه. بسیار خوب، کم کم از ولایت تخار وارد ولایت بدخشان میشیم. ما در واقع اینجا ولسوالی کوفاب است. بعد از این وارد ولسوالی های چندگانه درواز میشیم، درواز پایین، درواز بالا، طوری که میبینید. و باز ما به رود آمو میرسیم و این یا که اینجا هم رود 5 است. اینجا این میاندرها یا پیچ و خم دریای آمو رو داریم. خط سرخ ما میبینیم که بعضا وارد خاک تاجیکستان میشه. نقطه صفر مرزی همین مرصد آب است، دریا کج و پیچ میشود. منطقه بسیار صعب العبور است، در واقع جاده از کنار از این آب تقریبا جان سالم به در نمیبره. قریه ها و خانه ها و مناطق مسکونی هم بسیار از هم دیگر دورن. رفت آمد در این مناطق اغلب سال مسدود است و مردم مخصوصا در فصل زمستان که این منطقه بسیار برفگیر است و بارندگی زیاد دارد، چون از آسیای میانه ابرهایی که میاد گرم است، این کوه‌ها و ارتفاعات برخورد میکند، همیشه بارش و بارندگی خیلی زیادی داریم و اون خاطر رفت آمد در این منطقه بسیار سخت است. بسیار خوب، در منطقه دروازها که البته ما اینجا سفر نکردیم، آشنایی خیلی زیادی نداریم، جز همین که معلومات کلی که خدمت شما عرض کردم. و جالبه که این درواز هم در خاک افغانستان درواز نامیده می شود و همون طرف در تاجیکستان هم مشهور است به درواز. از پدیده‌های مهم دیگه این منطقه کوههای سفید خرس است، کوههای این شمال بدخشان یا درواز که اینا هم جزو کوههای مرتفع است، باز بالای 4000 متر ارتفاع دارد. بسیار خوب، بالاخره در این منطقه آخر درواز ما رسیدیم به شمالی ترین نقطه افغانستان. طول و عرض این را میبینیم. در واقع اینجا هم یک عکاس خارجی این عنوان شمالی ترین نقطه افغانستان، یک عکسی هم از اینجا گرفته است. یک جایی بسیار زیبا، یک دره بسیار تنگ و هم کوردینات اینجا ارتفاعش حدود 1300 متر است، یعنی پایین تر از اون نقطه است. طرف افغانستان خانه های بسیار کمی قرار داره، اینجا جاده هم هست، ولی طرف تاجیکستان و منطقه صعب العبور است. عبور و مرور از اینجا بسیار سخت است. بسیار خوب دوستای عزیز، امیدوارم که سری ویدیوها مورد توجه شما قرار بگیره و در همطور که قول دادم در آینده تلاش میکنیم که پروژه بعدی ما بررسی مرز افغانستان، یعنی محیط افغانستان، این محیط افغانستان رو بخوایم ببینیم که چند کیلومتر است، آیا مرزهای افغانستان تغییر کرده است، چه رقم هست در کشورهای مختلف. ما با 6 کشور مرز داریم، با تاجیکستان حدود بیشتر از 1200 متر، با چین حدود 70-80 کیلومتر، با پاکستان بیش از 2000 متر، با ایران هم از 1000 متر بیشتر مرز داریم و با تاجیکستان کمتر فکر کنم 100 تا 200 متر. با ازبکستان از همه فکر کنم مرز کمتری داریم، البته کمترین مرز ما شاید با چین باشد. به هر صورت فعلا با شما خداحافظی میکنم، انشالله در برنامه بعدی همدیگر را خواهیم دید.